عاشق این ساندویچ میشی از بس که خوشمزه و دلچسبه. تا چشم هم بزنی هم آماده است. یه دونه نان باگت رو مثل فیلم برش بزنید و خمیره وسطش رو با کمک چاقو بیرون بیارید. نصف فلفل دلمه قرمز رو نگینی خرد کنید. دو تا دونه خیارشور، صد گرم پنیر چدار و 100 گرم ژامبون. همه رو به صورت نگینی خرد کنید و داخل یه ظرف بریزید. 150 گرم پنیر خامه‌ای رو اضافه و با هم مخلوط کنید. مواد رو از دو طرف داخل نان باگت بریزید و فشرده کنید. عزیزان، باعث افتخار ماست که عضوی از کانال ما باشید و دکمه سابسکرایب رو بزنید. باگت رو سلفون بکشید و 1 ساعت داخل یخچال بذارید. دوستان عزیزم، ما توی کانالمون کلی آموزش خیلی جالب و کاربردی داریم که نمونه‌ش رو هیچ کجا نمیتونید پیدا کنید. یه سر بزنید تا ببینید که چطور میتونید با مواد ساده و در دسترس کلی غذا و شیرینی‌های جدید و خوشمزه درست کنید. آموزشی هم که این بالا براتون گذاشتم و از دست ندید که معرکه است. بعد به این صورت برش بدید و نوش جان کنید. یه غذای فوری و بسیار ساده که خوراک دور همیا و تولد است. نوش جان. ممنون میشم نظراتتون رو در مورد این آموزش بنویسید و یا اگه سوالی دارید داخل کامنت ها حتما بپرسید. ما به تمام سوالات شما پاسخ میدیم. اگه این آموزش رو دوست داشتید حتما ویدیوهای دیگمون رو هم که توی کانالمون هست ببینید. مطمئنم خوشتون میاد.